بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. خداوند متعال در سوره النجم آیه 13 و 18 می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آیات ربه الكبرى. دوستا، امروز ما در رابطه به معجزه از دید عقل خدمت شما موضوع را عرض میکنیم. در برنامه‌های گذشته در رابطه به مسائل معجزات پیغمبران، مفهوم معجزه و انواع معجزات و شروط معجزات را برای شما عرض کردیم و مختصرا چون که به موضوع امروز ارتباط دارد میگوییم که معجزه یکی از چالش های الهی است برای اونهایی که از خداوند منکر هستند و از رسالت پیامبران منکر هستند و از کتاب های آسمانی منکر هستند. بدون شک معجزه از شخص صادر می شود و از شخص ظهور می کند که او پیغمبر می باشد، پیغمبر خداوند می باشد. یعنی هر کس این کار از او صادر شده نمی تواند، چرا که در مفهوم معجزه ما خدمت شما عرض کردیم که یک کار خارق العاده هست. معجزه یک عمل خارق العاده هست که از مدعی نبوت و رسالت و پیغمبری صادر می شود. پس به این معنا شد که معجزه از کسی که صادر می شود او باید پیغمبر باشد. هر انسان ولو که ولی خدا باشد، ولو که هر انسان خرد و بزرگ باشد، ولو که متقی و پرهیزگار باشد، اگر یک کار خارق العاده صادر شد او را معجزه نمی گویند. پس معجزه از آن پیغمبران هست و نهایتا معجزات به رسالت و پیغمبری محمد صلی الله علیه وسلم به پایان رسیده است. یعنی وقتی که پیغمبر صلی الله علیه وسلم خاتم الانبیاء و المرسلین هست، بعد از او پیغمبری نمی آید و بعد از او معجزه در این جهان رخ نمی دهد. و یک نقطه دیگه هم قابل یادآوری است که خداوند برای هر پیغمبر معجزات ویژه‌ای داده هست، یعنی معجزات خاصی داده هست. اینطور نیست که تمام پیغمبران یک نوع معجزه دارند. قسمی که خدمت شما عرض کردیم، هر آن چیزی که در عرف و عادات پیغمبران وجود داشت، خداوند متعال مطابق همون عرف و عادات مردم معجزه برای پیغمبرش میدهد. مثلا خدمت شما عرض کردیم در زمان موسی علیه السلام چون که سحر و جادو به اوجش رسیده بود، خداوند متعال مطابق این وضعیت مردم و این حالتی که در بین مردم موجود بود برای پیغمبرش معجزه داد که او چی بود؟ او عصای موسی و ید بیضا. عصای موسی یعنی چوب یا همسای موسی علیه السلام بود، وقتی که رو پرتاب میکرد و به معجزه مبدل میشد به مار فاذا هی حیة تسعى فاذا هی ثعبان مبین، یعنی مار بزرگی بود. این چی بود؟ یعنی چون که در قوم موسی علیه السلام یا در عصر موسی علیه السلام سحر و جادو به اوجش رسیده بود، خداوند متعال مطابق این وضعیت مردم معجزه را برای پیغمبرش داد. در زمان عیسی علیه السلام، عیسی علیه السلام یکی از پیغمبران اول العزم است، قسمی که موسی علیه السلام پیغمبر اول العزم بود. بعد از او خداوند متعال معجزه دیگری داد
مثلا عیسی علیه السلام چی میکرد؟ و یبرئ الاکمه و الابرس باذن الله و یحیی الموتى باذن الله. بیماران را شفا میداد به امر خداوند، مرده ها را زنده میکرد به امر خداوند، و از گل مثلا پرنده های را میساخت و او را چی میکرد؟ به امر خداوند او میپرید. این چی بود؟ یعنی معجزاتی در عصر عیسی علیه السلام یا در عهد عیسی علیه السلام. در زمان عیسی علیه السلام علم طبابت یا پزشکی به اوجش رسیده بود. خداوند متعال مطابق این وضعیت مردم معجزه میدهد به عیسی علیه السلام که او چی بود؟ مثلا بیماران را شفا میداد، مرده ها را زنده میکرد و دیگه چیزها. این چیز یعنی خداوند مطابق وضعیت مردم یا عرف و عاداتی که در او زمان هست برای پیغمبرش همون معجزه را میدهد. برای پیغمبر صلی الله علیه وسلم چون که قریش یا عرب یا جزیره العرب در فصاحت و بلاغت یک نوع تنافس داشتن. عرب ها خصوصا اهل مکه، خصوصا قریش، حتی در کتاب های تاریخ میگویند که اینها سالانه یک اجتماعی داشتن، یک کنفرانس ادبی داشتن که هر شاعر و هر ادیب از خود همان نوشته خود را عرض میکرد و او را در محضر عام تقدیم می نمود و همون مجموعه که اونها را تقییم میکرد و برای اونها چی میکرد؟ یعنی امو شعر و نثر اونها را رد و تایید میکرد، بعد از پذیرفته میشد یا رد میشد. این سوق عکاد که در نزدیک مکه بود، تمام ادیبهای عرب یا شعرای عرب در اونجا جمع میشدن و چی میکردن؟ همین مشاعره خود را میکردن، یعنی مسابقه شعر و ادب خود عرض میکردن. این چی بود؟ یعنی عربهای عصر نبوت، عصر پیامبر صلی الله علیه و سلم چی بودن؟ در شعر و ادب اونها یا در فصاحت و بلاغت در اوج همین پدیده اونها قرار داشتن. لذا از بزرگترین معجزه پیامبر علیه السلام قرآن بود. قرآن آمد اونها را چلنج کرد. وقتی که اونها را چلنج کرد، اونها چی کردن؟ تقاضا کردن که این قرآن خو کتاب محمد است، کتاب خداوند نیست. خداوند اونها را چلنج کرد که قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهیرا. اگر انس و جن، یعنی جهان انسان ها و جهان جنیات با هم جمع شوند، با تمام ادیب ها، علما، انسان های فهمیده، دانشمندا، همشان جمع شوند که همانند قرآن کتاب را بسازند، اونها هرگز چنین کتاب را ساختن نمیتوانند و نه آورده میتوانند، ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا، ولو که بعضشان با بعض دیگری همکار باشند. پس این یک اولین چلنج بود. چلنج دومیشی بود که شما مثلا 30 سوره را بیارین. چلنج اخیری بود که 1 سوره را بیارین. از همه این چلنج های الهی اونها عاجز شدن. یعنی قرآن یک معجزه شد. برای چی؟ برای پیامبر صلی الله علیه و سلم. این به شکل مختصر دوستا، به شکل مختصر در رابطه به معجزه و معجزات و مفهوم معجزه خدمت شما بعضی نکات اشاره کردیم. بحث امروزی ما در رابطه به معجزه از دید عقل، یعنی یک بحثی است که این را باید ما کمی دقیق برش متوجه شویم که آیا معجزه از دیدگاه عقل قابل پذیرش هست یا خیر؟ یعنی خداوند بر انسان عقل داده هست، آیا عقل ما این را میپذیرد یا عقل انسان ها یا عقل بشر که این معجزه قابل موجودیت هست یا خیر؟ یعنی آیا معجزه وجود دارد که در تاریخ بشر صورت گرفته باشد یا خیر؟ از نگاه عقل و منطق. این بحث امروزی ماست. در این بحث ما چند چیز دوستا خدمت شما انتخاب کردیم. اولش است که
یکی از معجزات پیامبر علیه السلام چی بود؟ یعنی حادثه اسراء و معراج بود. حادثه یا واقعی اسراء و معراج، یعنی ما خدمت شما عرض کردیم که پیامبر صلی الله علیه و سلم خیلی معجزه ها داشت، خیلی. اینطور نبود که یک معجزه بود، ولی بزرگترین معجزهش معجزه قرآن کریم هست و این معجزه جاودان هست. تا زمانی که این جهان هست این قرآن خواهد بود. تا که این جهان وجود دارد قرآن هم موجود می باشد. پس این معجزه جاودان پیامبر صلی الله علیه و سلم است که خلاف معجزات دیگر پیغمبرها هست. چرا که در شروط معجزات علمای عقیده این دو توضیح دادند که هر معجزه با حیات پیغمبر تعلق دارد. پس به این معنا شد که این پیغمبر زنده هست، معجزه با او هست. وقتی که وفات کرد معجزه دیگر به پایان می رسد. چرا که پیغمبر نیست. مثلا موسی علیه السلام عصا داشت، همسا داشت، چوبی داشت که مبدل به مار می شد. موسی علیه السلام هست، عصای موسی علیه السلام با او هست و به امر خداوند هرگاه بخواهد او به مار مبدل می شود. وقتی که موسی علیه السلام وفات کرد دیگر این چوب به مار مبدل نمی شد، مسئله تمام شد. چرا؟ به خاطر از اینکه این معجزه با حیات این پیغمبر تعلق داشت. تنها رسول صلی الله علیه وسلم یک معجزه دارد که تنها به حیات رسول صلی الله علیه وسلم تعلق ندارد، بلکه به موجودیت یا تاریخ بشریت تعلق دارد. مثلا تا پایان جهان این معجزه خواهد بود که او را قرآن کریم میگویند. که او را چی میگویند؟ قرآن کریم میگویند. حتی در حدیث مشهوری داریم دوستا، رسول صلی الله علیه وسلم فرمودند که یکی از همون تحولاتی که در جهان رخ میدهد چی است؟ رفع قرآن کریم هست از این جهان. یعنی خداوند این کتاب برای ما داده است که او قرآن کریم هست، نزد ما هست، با ما هست. هر کس قرآن میخواند، تلاوت میکند، شب است، روز است و جوانا، پیرمردا، زنها، مردها، دخترها، پسرها همه او را حفظ میکنند در سینه هایشان. پس قرآن با ما هست، هر لحظه با ما هست و هرگاه بخوایم او را حفظ میکنیم و هرگاه بخوایم او را تلاوت میکنیم و هرگاه بخوایم اون را میآموزیم، قرآن میآموزیم. پس چی شد؟ مسئله ای شد که رسول صلی الله علیه وسلم فرمود که یکی از مسائل پایان جهان، یعنی این جهان یک مرحله موقت است، این جهان یک مرحله موقت است، وقتی میرسد که این جهان دیگر به پایان میرسد. این جهان چی میشد؟ به پایان میرسد، دیگرگون میشود. نه آسمان به شکل فعلیش باقی میماند، نه زمین به شکل فعلیش باقی میماند، نه کوها، نه دریاها، نه ستاره‌ها، نه مهتاب، نه آفتاب و نه تمام جهان، همه دیگرگون می شود. مثلا در جزء اخیر قرآن کریم آیات در رابطه زیادی از سوره ها و آیات که خدا این مسائل برای ما بیان نموده و توضیح نموده است. ولی یک چیزی مهمه که در رابطه با پایان جهان ارتباط دارد و است که پیامبر صلی الله علیه وسلم فرموده است که ان الله یرفع هذا القرآن، یعنی خداوند دیگر کتابش را از جهان بلند می کند. این قرآن در روی زمین هست، وقتی که فردا میشون که میبینن قرآن نیست. انسان‌هایی هستند که قرآن در سینه هایشان حفظ هست، وقتی که فردا میشوند از خواب بیدار میشوند میبینن که در سینه هایشان قرآن وجود ندارد. و این تصدیق همو حدیث دیگر است که لا تقوم الساعة الا على شرار الناس. دیگر در جهان انسان‌های اهل خیر نمی باشند، اهل شر می باشند که خداوند قیامت را برپا می سازد. خداوند
قیامت را برپا می سازند. نه قرآن وجود داشته می باشد و نه حافظان قرآن می باشند. این از جمله معجزات رسول صلی الله علیه و بود، یعنی قرآن کریم که به نهایت جهان ارتباط دارد. یعنی رسول صلی الله علیه و نیست در این جهان، رسول خدا در این جهان نیست ولی معجزهش هست. و حتی یک نقطه دیگه هم قابل یادآوری است دوستایی است که خداوند متعال در رابطه به قرآن فرموده است که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. این دیگه معجزه قرآن کریم هست. یکی خود قرآن معجزه است، دیگه است که یکی از ویژگی های قرآن کریم است که خداوند ضمانت حفظ کتابش را نموده است. از چی؟ از هر تغییر، تبدیل، تحریف، زیادت، نقصان و دیگر تغییرات. و انا له لحافظون. از زمان پیامبر صلی الله علیه و تا همین عصر فعلی که ما دو وجود داریم، مثلا آل سال چند است؟ 1442 هجری هست. یعنی رسول صلی الله علیه و قبل از این مدت موجود بود، پیغمبر بود و قرآن کریم قبل از همین سالها نازل شده بود بالای پیامبر صلی الله علیه و همون کتابی که بالای رسول صلی الله علیه و نازل شده، همون کتاب با ما هست. هیچ تغییر و تبدیل دو رخ نداده هست. هیچ، حتی یک نقطه، حتی یک حرف، حتی یک کلمه، یک جمله، یک عبارت، یک آیه، یک سوره در قرآن کریم چی است؟ تغییر و تبدیل نیامده است. اگر کسی بپرسد که این قرآن کریم که با ما هست آیا همون قرآن است که بالای پیغمبر صلی الله علیه و نازل شده است؟ ما میگیم بله، این همون قرآن است که بالای پیغمبر صلی الله علیه و نازل شده است. دو هیچ تغییر و تحریف و نقص و یا زیادت نیست. چرا؟ به خاطر از که بعضی مردم معتقد هستند میگویند که این قرآن ناقص هست. ما میگویم نه خیر، قرآن ناقص نیست، قرآن کامل هست و هرگز ناقص شده نمیتواند. چرا؟ به خاطر از که خداوند وعده نموده است که ما کتاب خود را حفظ میکنیم. از چی؟ از هر تغییر و تبدیل، از هر زیادت و نقصان. پس قرآن کریم از بزرگترین معجزات رسول صلی الله علیه و بود که با ما هست و هرگاه ما این کتاب تلاوت میکنیم، میخوانیم، میآموزیم، باید این را در ذهن خود داشته باشیم که این یک معجزه هست. معجزه پیامبر صلی الله علیه و هست و از بزرگترین معجزات رسول خدا هست و از بهترین معجزات رسول صلی الله علیه و هست. این تقریبا در رابطه با معجزات پیغمبر خدمت شما عرض کردیم که انشاءالله در برنامه‌های آینده موضوع معجزه از دیدگاه عقلی را خدمت شما بیان میکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.